دوستا و خمای گل سلام. دیروز ما موقع ملاو شد کم ریلکس کنم و یک سه مختلف شخصیت پاکستانی را گبایش گوش کنم و آرسیش تقریبا یک پوینت مشترکه داشت که در نظر از مو مکست از منی از یک بلوک چیزا یاد میگیری. همیشه کست آدم که از تجربه دیگه یاد میگیرو کست بهترین تجربه است. دیگه منی از کست است تمام اول عاطف میا است. شما عاطف میا را خبرین اگر اونایی که در ذهن شما رفته باشه شما رو میخوایم ریمایند کنیم تیم که تازه عمران خان میخواست سر حکومت بای دیگه اینا کست یک از اکانومیست که میخواست اقتصاد پاکستان رو رست کنه و عاطف میا بود که عاطف میا کست مطلب د امریکا کست دیگو پروفسور دو مختلفی یونیورسیتی مشهور امریکا کست من به هر حال ما مقصد از منی مقصد از است که عاطف میا کست اونجا یک گپ زد منی منزی بلک هول والا کست پروگرام ناشم که فامیلیار استن قد پروگرام بلک هول منی زو مطلب کلو گبازت لیکن منی زو یک پوینت که او استرس کرد و اور کست بار بار و استرس کرد از این اکانومیست دیگه یک مشهور اکانومیست که دو مختلف ټاپ یونیورسيټي امریکا او پړاو کده مطلب دیگه مطلب گپ شی اگر او گپ رمیزنه مطلب ایتنی که مطلب از چیزا میزنه مطلب از جیب خود در کده گپ میزنه و بیست ریزی مطلب استادیز که از پیش شده بیست تمام از تجربه ها کسته گپ میزنه. خب منیزو کسته او چیز میگفت پاکستان اقتصاد چی کلانترین وجهش که خراب شده ای است که پاکستان کسته همیشه طرف برو کسته تو من ایز سورس کپیتال کسته دیگه اینی کسته کلانترین خامی است و ما ای مطلب ما باید که بزرگ کمال کنیم که ما یک بریک زده یک گفته ایرانیا کسته یک پرنتسیز کسته اینجا واز کنم برای خاطر ازی که مطلب ما آزرارم چیزانم چرکی مو هم کسته رجحانی آزره این میشته که مطلب کسته طرفی برو ایز سورس کسته توق منه که مطلب برو باید حالات از نار کسته بهتر کنه ای برای اسمو کسته بسیار کلان سورس سبق کسته که مطلب مو از پاکستانیت بگیری که اگر تو اکانومی خوره اقتصاد خوره یا حالاتی مردم خور کسته یا فیوچر خوره وابسته ده ذکر دی که مطلب دیگه وقتی باید مطلب دیگه کسته تو رو فند کنه و همیشه کسته تو طرفی دیگه طرف بیل اوت کسته توخ کنی که مطلب حالات است بهتر شونه دیگه تو حالات است کسته خراب سے خراب شده مورین مطلب او مگفت که مطلب 60 70s بعد پاکستان همیشه پس رفته و کلان وجهش این میسته که هر دفعه اونا کسته طرف برو تو هر دفعه که جگو جنگ شده گو فساد شده از خاطر جغرافیکال لوکیشن پاکستان کسته از خاطر اهمیت جغرافیش کسته و از خاطر ازی که مطلب پاپولیشن چی بسیار کلان پاپولیشن است آرمیش مطلب استرانگ مضبوطه دیگه از خاطر نمزی خاصیت های پاکستان کسته اونا همیشه ریلایبل ازی کده که اونا کسته از برو کسته فند تو کنه و می کلانترین وجه ازی است که اقتصادی پاکستان کسته از درون خو پتانسیل نداره یعنی مردمایش کسته دغه کار نه مطلب مردمایش نمیخواد کار کنه چیزا کنه دیگه او چیز که مطلب اقتصاد کسته یک بیسیک چیزا داره نه که مثلا کسته موگه تو که مطلب او قصد که تو اکسپورت منی او قصد که تو پرودوس منی او قصد تو خدمات که تو میدی د بدلی ازو کسته تو از دیگه کم خدمت بگیری کم سرویسز بگیری یا فر مثال کم پروداکت بگیری مطلب یعنی ایمبالانس که تو شو که تو ايش دی مطلب تو گرو منی چر تو سر دیگه زیاد پرودوس منی دیگه کسته کم میخری مطلب یک کسته ات میایرگا به چاینا را مثال میده که مطلب او ایز قومی پالیسی بریزنا کسته جوړ کده که اونام گمو همیشه وقتی که اکسپورت ایمپورت که منی مو بلی اکسپورت کسته سرپلس داشته باشه یعنی مطلب از است که مطلب مو همیشه از دیگه کسته زیاتر پرودوس کنی و برو رای کنی نسبت از که مال که درون ملک شما او باید کم باشه منی زیگ یعنی بیلنس کسته وزوش کار میشه که پیسه د منی پیش از نام همیشه زیاد مومنه همیشه سرپلس پیسه پیش مونه پاکستان کسته ریورس شده این بیلنس منی اکسپورت ایمپورتش ده که ایمپورت مقدارش بسیار زیاده نسبت د اکسپورت شرک پاکستان اکسپورت نه بیتنه ما از پیشم د منی ویدیو گفتم که پاکستان تقریبا پروداکتیویتی شی مطلب فول ختم کرده اکانومی توتally دی اندستریالایز شده ساده زبان کسته اندستری منی پاکستان اتنیه دیگه وقتی که تو بجلی برای عام کنزیومر نداشته باش برای عام آدم نداشته باش تو برای کارخانه خید نداشته باش مطلب ما از گپ کلو کم دور مورمی مطلب خالی گبی عاطف میا بود علاوه عاطف میا دیگه مطلب شبر زیدی رم کسته شما میشناسین شبر زیدی هم کسته این میگه لیکن او کم یک چیزی دیگه میده منش مطلب یک دایمنشنی دیگه میده شبر زیدی هم کسته می گبر میزده که مطلب مو
پاکستان که است یک او بگڑا و بچه که است جور شده که مطلب او که است دبلی پیسه غرب که است میشه که است بودا و دبلی ازو که است مطلب او کمپیر من پاکستان مثلا قد انډیا که است مطلب مگای دورانی افتا دهه 80 و دهه 90 پیشنه صدیر که است گپ شمیزده که اینجی که است टी वी بود وی सी आर بود गाड़िया بود मतलब सामान इलेक्ट्रॉनिक्स या रंगा بود लेकिन मने इंडिया के मردماش کدام از نار نداشتم خاطر इंडिया ने طرف از ناتو تو مگد پاکستان بهتر ملک است لیکن حقیقت دی بود که او تمام از چیزا که است از بلی پیسای امداد بود من اونا که است نه دیگه ایت نه بود که مطلب پاکستانی خودون چی کمایی کده باشه دیگه در مقابل چی که است ایندین اندستری و غیره که است جور کردن و چیزا که است پیشرفت کردن مطلب این چیز است که مطلب یک سبق هم است نه در برای از مو که است و مثلا آزرم اگر مطلب سیچویشن از مور تو کنیم مو که است صرف مزدور هی برآمد منی مثلا چای که مو د استرالیا رفتن که است مو مزدور برآمد کده فر مثال اگر مو د امریکا مادی هم مزدور هی بیسیکلی است اگر در عربی ملک رفته مزدور هی که است رفته و امیتر که است د ایران هم که است اگر د پاکستان هم است مطلب مزدور کار مطلب مزدور مطلب از منی است که خدا نخواسته که است مطلب د نیگیټیو پوینت مطلب د زی سنس که مطلب تو د زور مهنت خو مطلب شاقه و مهنت والا کار است منی مطلب اگو کریئیتیو کار اگو چیز که پرودوس کنی اگو چیز که مطلب اندستری حساب شنه پارت اندستری باشه پارتی مانیفکچرینگ باشه پارتی تکنولوژی باشه او چیز که است اصل مریض که است اهمیت داره بس ما یک گبی دیگه چیز شبر زیدیر که ما نفتم که مطلب یک نو دایمنشن میداد منیزی دیگه او یک نو دایمنشن میدم گفت اصل مسئله پاکستان که است اقتصادی نیه نه دیگه مطلب او که است مثال میدم گفتم مو قص قرضه که پاکستان دارم قص پیسه که است پاکستانیات د بیرو داره خدا مطلب ما مطلب رنجی پیسه زور که است مطلب گفتم و 150 بیلیون دلار است که مطلب توتال قرضه پاکستان است و 150 بیلیون دلار پاکستانیا د بیرو داره مطلب چر کی منی نظام معیشت پاکستان که است منده و کلکولیشن هایش داره خبر است دیگه مطلب او که است یک مثال میداد مطلب که است گفته د دبی که است تمام کلان خریداری پراپرتی مثلا که است مثلا اولی که میخره د دبی تمام کلانترین خریدار انډین است خو معلومدار شرکت آبادیش کلانه پاپولیشن چه زیادتر هم که رفتن و پروفشنل آدم که است اونجا رفتن دوم که است دوم نمبر که است پاکستانی و سوم نمبر که است یقین تو مای نمای افغان است دیگه مطلب تو آر سی مطلب اکسپکت مطلب منی زو تو کن مطلب تینی که مثلا پاکستان که است معاشی مست خاطر زیستی که مردماش پیسه نداره مگود نه چر که مطلب اینجا استیبلیتی نیه چر که چیزا نیه مردم پیسه رو کوشش از پاکستان گرفته د بیرو ببره دیگه مسئله پاکستان معاشی نیه اونو دایمنشن دیگهش میده که مطلب اگر اینجا امن امان باشه و مطلب دولتی مردم کمایی مردم که است اگر ثابت باشه او پیسه که است میتونست دمنی پاکستان باشه و اقتصاد پاکستان که است بالکل مختلف باشه امی که مطلب ناامنی است امی که مطلب لوټمار است نه لوټمار مطلب د زی سنس است که هر اداره حکومتی که است د جانب مردم که است ضبط جرم شه از وابڑا که است گرفته مطلب از اف بی آر اونایی که مطلب ټیکسیشن نظام که است امید اور که است گرفته از عامه مردم حتی که مطلب گرفته دیگه خلاصه که است هر حکومتی محکمه که است کدام شی اگر تو مطلب گو کارخانه داره گو مانیفکچرینگ داره د جانستو و بال مشر کدام شما د یک نام که است تر کوشش نه تر لوټ مار کنه تر زیر کنه علاوه ازو که مطلب اونایی که اقوام نو یا دهشتگردی مشو او چیزای شکست علیده علاوه ازو که مطلب تو مانیفکچرینگ چیز که مثلا بجلی و غیره که است برای تو ایشو جور میشه نه دیگه مطلب تو کنو مگه یار مسئله پاکستان که است اقتصادی نه مسئله پاکستان که است یک چیزی دیگه مثلا باز یک گپ دیگه هم شبر زیدیر که است ما که است خوشی ما نه که مطلب کم سے کم ابزرویشن چیز صحیح است و او باید مو که است یاد بگیری و ایر ما که است فی الحال نمیخوایم اینجا گرد کنم و پوینتای شبر زیدی د ذهن چون باشه بزرگ که است ما رفلکت نم بله معاشره از خود خو رفلکشن از ما ترسته که بعض اوقات مو که است مگیار مو که است از راز خود باید از آزاد وطن داشته باشه خب مطلب پاکستان هم مطلب یک دریم یک آدم بود دیگه یک زمان مطلب قائد اعظم بود یک زمان علامه اقبال همیشه شما میخوانند دیگه علاوه از یک بلوک مردم دیگه که است مطلب خوب نام گفت یک علیده ملک بیرون خب ملک شد دیگه نتیجه از ملک که است چطور است
دیگه اینیم یک سبق است که مطلب وقتی که تو خواهی آزادی قوم خور که تو میگرنی یا سرزمین تو میگرنی، تو باید از او بروش رم که است تو سوچ کنی که تو چرنگ نظام میخوای، چرنگ سیستم میخوای، که از بعد که تو وقتی که آزاد چونی مطلب ما گبار از بعد چی میزنم، لیکن مقاله اشاره اینجا میخوایم بدم که از بعد چی ایم که است امپورتنت که اگر تو نظام را بنیادایش شروعات چر کلو سوچ کده دی غور کده فکر کده سیستمش بنیاد چر صحیح اشتی و تو که است میتونی اون ملک را که است حفاظت کنی و اون ملک سروایول چانس زیاده و مردم که است خوشیش ازر لیاز مطلب پاکستان بشک دنوان ملک است، لیکن یک اقتصادی سروایول چی مطلب این کوشن است مطلب چیزیشی چر که مطلب او تر کی مطلب نظام شی باید بیچلا و او تر کی نه میخوای بیچلان چلاندن میتونه چر که خودون چی خراب کرده بیسیکلی. ما تا منیزی دیسکشن نمیخوایم برم از بله پوینت که دور شونم واپس که موری طرفی پوینت از خود که نه دیگه مطلب شبر زیدی یک پوینت دیگه هم در اون میگم مطلب پاکستان از خاطر ازی که مطلب آزاد شدی تا نبود که مطلب مسلمانا که اینجی نمیخواست چرا که ارتودکس مسلمانا خودشون خبرن که مطلب اونایی که علمای مذهبیش که بود اونا مخالفت پاکستان کرده دو مطلب خانینده‌اش بود مطلب حساب کنه که مدرن ایژوکیشن که گرفتد لمه علامه اقبال وری که از برو خواندد قائد اعظم وری که از برو خواندد یا اونایی که درونم بود اونا مطلب زیاتر شی مطلب قد انگریزا مطلب کار کردد منی زی مدرن سیستم مندد دیگه اونا کست بیسیکلی کانسپتی پاکستان کست در ذهن از نبود دیگه مطلب منیز و عاطف میایرم مطلب چیز بخشش باشه شبر زیدی رم مگه که اصل منیزی مطلب تنو صرف مسلمانان میخواد بلکه هندوها هم کست منیز میخواست و یه پوینت اهم است ما از خاطر زور استرس نم که یو کست بری آزره کست فیت ماه دیگه مطلب از خاطر زور که مطلب گفت تا چند صدی بود که مطلب افغانا همیشه که میخواست در تیم دلش میخواست بله دهلی حمله میکرد مثلا که مطلب منی نوردرن ایریا انڈیا که حمله میکرد اونچ که لوٹ مار میکرد دیگه نام خاطر یک پاکستان جور کرده مثل یک بفر زون وریمو در که مثلا که یک طرف زار روس بود یک طرف که برتانیا بود مطلب شاهی نظام برتانیا بود اردوش افغانستان یک بفر زون که جور کرد و اونا بود این دوا که مطلب اونا که پاکستان د اینوان بفر زون جوړ کړ د پیش کینال مثلا چیکار کړ د جای واګه بارډر کې اونا جوړ کړ خال دهلی او مطلب نورث ویست نوردن ایریا انډیا هم محفوظ شد دیگه حالش قص که افغان عملا درون پاکستان و نرچ چپکاری ورچ قص لوټماری او چا از دهشتگردی بگر از معاشی دهشتگردی بگر از اینکه مطلب مصنوعات را دو نمبری جور مثلا چای که از خوراک بگر از مطلب از سامان دوایی بگر از هر چیز که مطلب مونه تمام از چپکاری کی موشه بیسیکلی که است د منی پاکستان لیمیت مطلب انډیا که است از کی است محفوظ ماندن مطلب اونا که است انډین پریس خود که است بفر زون جور کردن در پاکستان که است مطلب پوینت های زور که است منی زومگا لیکن منی یک دیسټینکشن دیگه مونه مطلب د وقت که مطلب وجوهاتی د وجود مدای پاکستان که مطلب وخ مطلب زو غړبازی والا مگه لیکن او خوب پوینت است که برای آزره هم مطلب فیت میشه دیگه خاطر ما او گب زور میخوایم که استنج منشن کنه او گب ریر مگه کی مثلا که است د نوردرن ایریا انډیا که است مثلا کر توخ کنی مثلا او گب مثال چر میدم مثلا مگه یو پی که مطلب کلانترین صوبه انډیا است مطلب دهلی بگر یو پی بگر بهار بگر مثلا طرفی چیزا که است کټه کټه صوبه که مثلا طرفی نورثی انډیا است که موستلی انډستریالایزد ایریا انډیا است موستلی اگریکلچر ایریا انډیا است موستلی مطلب بهترین ایریا انډیا که است دیگه مطلب او ایریا اینج مسلمانان زمیندار بدن یا که فر مثال دو طبقه داشتن مسلمان یا زمیندار بدن یا که مثلا فول غریب بدن د غول مطلب میډل کلاس داشتن هندوا چر که زمیندار نه بودن امزو خاطر که است هندوا که است چیکار که اونا که است منی ملازمت پیشه بودن و پروفشنل که است شعبه ها منی داشتن مثلا که است دکتر بوده لویر بوده انجینیر که است بودن ټیچر بودن کلرک بودن مطلب اینی ایریا که است امزو خاطر وقتی که انډیا آزاد میشه مطلب انډیا که آزاد میشه پاکستان که است تمامیش که است تمامیش مطلب فیودال ممنه مثلا که است منی پنجاب که است تمام
فیودالار شما خبرن تامجی مو چودری بس چودری ابرش ننگو دک مثلا کست اونا کست کار کنه چرکی من از نه فخر مو بده کی تو کار نکنی کڑک کڑک کالا بیگشتو شخ خود خو بیگرواز کست را بیگشتو دیگه مطلب نمیخواستم منشن کنم لیکن بعض منشن کنم چرکی بعض حصی معاشری ازره کی مطلب قد پنجابیا کلو تابال شده از نام متاثر شده ایر مطلب ما فرست هند مطلب ابزرور شستم مطلب ما ابزرو کردم مطلب دزما از ازره مطلب ما افسوس ما دیگه مطلب آدم باز گفته نمیتونه چرکی نمیخوای مطلب مردم را کس تو بدل کنی مطلب تو باید گوار کس ده طریقه بگی چرکی ویدیو چرکی مطلب پیغام بریزی است مقصد از ماست نوجوانا دیگه بس باید این حصه معاشی خرابی رو مو بگیری که مطلب موز کلچرال اینفلوئنس که از دیگه میگیری و او کس باعث خرابی میشه تو وقت که مو بنیاد چرکی مگی که مگه توخ کو خودونی زی پاکستانی مطلب اینی گواره چیزا کردن خودون چی نوتیس کردن خودون چی درو میخوای کس از دور بره دیگه او ایسه معاشره مو که زی علا کلچرال اینفلوئنسز گرفته اونارم باید مو کس بگیار کی اینی اینفلوئنسز که شما گرفتین شما خوب خیالین یک است خوب نیست مطلب اینی کس مزمرات هست اینی مطلب خطرات هست باید کس تور طرف اشاره کنی نه دیگه مطلب یک مطلب یکی سی پاکستانی هست مطلب ما یک سرکل شدی نمیخوایم مطلب دیتیل شو بگم چرکی نمیخوایم دل آزاری گو کسشونه مطلب اونایی که پنجابی اینفلوئنس شده اونایی که مطلب وقتی که دزی خاتنوی پنجابی کی تو نه مطلب اونایی که کم پاپولار آدماش هستن یار ناچی گریسفول است مطلب گریس منی انگلیسی کست بسیار کتا ورد است دیگه مثلا منی زون گودیار ناچی گریسفول است وقتی که ما مطلب گفتم خود چیز منی زی گریس است او طرف کالایش اشاره میکنم گودیار چی گریسفول درسینگ داره چی گریسفول کست تو مطلب اونا کست شخصیت یک انسان را کست ده حد کالایش بردن ده حد زی که مطلب چی رنگ کالام شه چی رنگ رام گشت چی رنگ کست گب میزنه دیگه مطلب این چیز است این مطلب نظامی چودراهات است نظامی فیودال سیستم است که درو شبر زیدی طرف اونجا که مطلب مسلمانا کست اکثریت چی کست زمیندار بودن هندوا کست نبودن هندوا کست پروفشنال بودن امزو خاطر کست مطلب اینا کست کار ننگ حساب میکردن دیگه امزو کڑک کالا گشتو کستم زول غړ غړ گبابوگی بزی مطلب چودری والا کانسپت مطلب یا بیهیویر یا کلچر که منی پنجاب شده بیسیکلی مو تر منی سین تو میگنی سایه کسته میگنی شما درام برش کرا جوړ شده ال دیگه مطلب مو خو منی سین خو زندگی نکردم منی پنجاب خو زندگی نکردم لیکن مخ منی بلوچستان بنده دیگه مطلب مو ایر فول محسوس کده مطلب د لیول کالج یونیورسيټي کی تاوال شده دیگه مطلب مو دن ټیچر دشت او که مطلب از نوردن ایریا شته دوم گفت کی هر بلوچ کی تو قشتاوال شن تمام شم ما میرو مگه هر بلوچ میرست هر بلوچ کسته سر یا سردار یا او کسته میرست ما نمیخوایم مطلب ورد دیگریډیشن کنه مطلب کوټیشن زو چې زره ما مطلب اگرینم مقصد دیگه از ماست که اونجا کلچر بدقسمتی کسته جور شده و ای کسته برای زو قومی که کلچر داوتونه و کسته بسیار خطرناک است اونار کسته اوگارن دیگه او گپ شتا که صحیح است که مثلا کسته مطلب منی بلوچا کسته کلچری سرداری نظام کسته که مطلب میری و سرداری نظام کسته هر کس که یار ما میر و ما سردارم دیگه ما باید پیش ازی که یگو کار کنم یگو خدمت کنم یا خود پروف کنم یا مطلب ما گو خدمات داشته باشم گو چیز داشته باشم چرکی مطلب ما پیدایشی فلانی میر استم یا مطلب سردار استم باید مردمان بر ریسپکت کنه دیگه اور کسته د منی امریکا کسته مطلب پروفسوری سایکولوژی داشتی او کسته منی کلاس کسته داشت از چیزا کسته پرسان کت از منی کلاس کسته شما سندرلار کسته میشناسین تمامی گاهن چرک سندرلار نمیشناسی قز موویا که دواره جورنه بازو کستم گفت کی میخوای سندرلا جور شونه باز بعضی مردم کست دیسخبال کت زیاتر خودش مخبرن دخترو کس دیسخبال بازو گفت تو کو مطلب منی هالیوود ای کلانترین دیس سرویس منه مطلب کلانترین مطلب حساب کنو کی غداری قد نوجوان نسل است که مطلب کست سندرلا کست دینوان هیروین پیشنه مگه سندرلا چی مگه سندرلا کست گارد مادر داره مطلب دن فرشته داره که مطلب کسته اشر پروتکت نه مطلب کسته خوشنما است خوب کالا کسته موشه مگه بزو مگه منی زی چیزا که شما میگرین خوبی سندرلا منیش چیه مطلب خوشنمایی بودو خوب مطلب یگو چیز نه که تو ارن کرده باشی قدرتی دیگه مطلب ای کوابیت خوشنمایی بده خوب جین داشتی خوشنمایی پیدا میشی قد دراز مطلب شکل خوب
ایناخ مطلب گو خوبی ذاتی تو خود خونیه مطلب یه چیز است که تو نیچر ده ای گارد مادر کسته که مطلب دنه فرشته که مطلب پروتکت نه مگه او خام او کمایی خونه کدنه مطلب یک چیزی که پیدا شده فرم سال تو دمر یک دنه امیر خاندان که تو پیدا شده باشی خود تو کمایی خونه کدی مطلب کمایی پیشنه نسل دیگه مطلب خوبی است تو چیزه تو منی زید تو چیزش کدی دیگه تو خاطرم گفت که مطلب این سندرلا که مطلب نادر اینوان هیروین پیش منه ای که نسل از مر رو خراب منه نو جوانه از مر خراب منه چرا که اونارم گه یار تو اگر خوشنوای بدی تو اگر قد داشتی تو خوب نیچرال مطلب تو که تو که گیفت ملاوش داد قدرتی یا مطلب تو معاشره که تو گیفت داده بس تو باید اسیر ریسپکت باشی بازو کستم گفت نه دم قابل ازو باید کست مونار هیرو جور کن که اونا از مهنت منه د زور مهنت خود د زوری ذهانت خود د زوری قابلیت خود کست خود خو گوجای میرسن گو چیز اچیو منه ازو باید ریسپکت کست ارن مطلب از بله تاپیک کم دور مورم لیکن نه تمامی زی گبا کست ریلیونت است که مطلب چرا اقتصاد یک قوم کست چر خراب میشه مثلا پاکستان کست پنجم کلانترین آبادی دنیا را کست درنه بس اقتصاد چی که وجای اقتصاد چه پنجم نی امیر خو مطلب مگه بز منی دیگه گبی خودونی پاکستانی است وجوهات چی است که مطلب مطابق شبر زیدی چر که نه فیودال سیستم داشتن زمیندار بودن وقتی که مطلب زو خاطر مو ذهنیت چی مونه د پنجاب چودری مشه د سین سایی مشه د بلوچستان کې مرسته سردار و میر جوړ مشه د خیبر پختونخوا کې مرسته او کسته ملک کسته جوړ مشه وای تمامی از نه کسته ملک و چودری و سایی و سردار و میر کسته نه کسته رنگه سندرلا وری مگه یار مو کار ولی از مو ای دیگه مطلب دیگه مردم باید مو صرف کنه باید مو خدمت کنه چر که مو پیدایشی مطلب یک تایتل کسته قدس خود خو ورده د مقابل شي امزو خاطر مگه اقتصادی پاکستان کسته د بنی 50 60 سال پس هی رفته همیشه کسته هر سال پس کسته رفته دیگه تو خود اندازه ده برای 2 بیلیون دلار کسته زاری مونه پاکستان کسته مگه مو اقتصاد مو کسته بیل اوت شنه د مقابل چی کسته هندوا کسته چر که اونا پروفشنال بوده چر که اونا زمیندار نبودن دیگه مطلب خاندانی خودی نهرو رو کسته مثال میدن که خاندانی وکیلا بوده خاندانی زمیندار نبوده اینا یک ایکر زمین هم نداشتن وقتی که مطلب انڈیا آزاد میشن دیگه مزو خاطر بریز نه کسته آسان بوده چه که اونا پروفیشنل آدم بودن بریز نه آسان میشه که اونا کسته لند ریفارم کنه که اون مطلب اقتصاد انڈیا رو بالکل کسته چینج بنه و طرف چیز مورن مطلب چر که اونا پروفشنال آدم آبده بزنم سو خاطر کست اونا هر چیز پروفشنالی کسته توخ کدن ذهن لاجیکل داشتن ذهن ریشنل کسته دماغ داشتن همزو خاطر بیشک عقاید هندوانه رو کسته از خود داشتن مطلب لیکن وقتی که اونا طرف دنیا توم کدن اونا کسته طریق پروفشنالیزم توغونه از طریق منطق توغونه از طریق از نیای مذهب کسته توغونه من دنیا نه دیگه همزو خاطر کسته اندستریز بنیاد چی میلن و امروز کسته انډیا قابل ازی میشه که بچایش که د برو مور ٹھیک مزدور مطلب کلو داره لیکن علاوه مزدور شما میگنن کلانترین کمپنیای چیزار کسته امنی امریکا گوگل وری مثال مطلب کسته سی او اش کسته مطلب یک دنه انډین کسته جوړ میشه دیگه یا فر مثال کسته بلی مون که مطلب مون لندینگ که اینا مطلب مری خو که رئی منه دیگه تو پاکستان خو نتونستن ایران علاقه هستن نتونستن ترکیه علاقه نتونستن که مطلب منی مدرن ملکای مسلمان کسته منیش حساب میشه لیکن انډیا کسته میتن مطلب منی زی بریز مو سبق چیزه برای ازره کسته منی سبق چیزه بریز مو درسته که ٹھیک مطلب موز ملک کسته راندش دی از بلی زمینه کسته زمینه قبضش ده دومنه سیمنه جنریشن ازره است که زمین نداره به زمین است به چیز است لیکن اگر فر مثال کسته تو برای پروفشنالیزم خو تو کی چه زمانی انویست کنی مطلب تنش نه که مطلب خالی مو بعض اوقات از بد قسمتی کسته مو صرف مگیار مو کسته خاندور خوش داره فر مثال کسته مو تعلیم ر کسته خوش داره تو تعلیم خوش داشتو ق تعلیم چیزا کدو تا پروفشنال جور شدو تا منطقی سوچ کدو یک است دو مختلف چیز است و این سیبنا گپ است که مطلب یک دونه پاکستانی دیگر که است ما اشاره منم که مطلب که است از بلی گپش بر زیدی ما که است پاسپورت شما مطلب میشناسین یک نوجوان
बच्चे पाकिस्तानी هست یوتیوبر هست زیادتر مطلب ویدیو ها کرده جو ندنامی سید مزمل که است مطلب ما تیگه مطلب ما گپش گوش منم دیگه ما نمیگم مطلب انتلیکچولی و قص های نیست اگر راست گپ بگی لیکن مطلب درسته که بله معاشره خگ ابزرویشن داره دیگه منظور خاطر ما طرف چیزش تو مگر ما مطلب گبایز نارکز گوش گبایز نار تو بگه یک گپ میزنه یک گپ میزنه یک گپ میزنه یک گپ میزنه مطلب تر کوهرنس نداره مطلب تر تو د چیزا نداره مثلا ما سید مزمل که از گپش گوش میکنم یا میتر شبر زیدیر گپش گوش میکنم از یک جای توپ کدی خطر اقتصاد گپ زد دیگه اشتامش بله الهیات رفت و بله چه دیگه چیز عرفت لیکن بعضم سوایی که مطلب عاطف میام که است مطلب کم پاله کم چیزا گفت از دوم سرب کرده ولی چیزا که است لیکن باوجود امزو چرا که نه ابزرویشن در و ابزرویشن شکسته مو که است یاد میگیری دیگه موز خاطر فوکس بله ازو منی که مطلب ما لازمی که مطلب اور ایز شخص کسته وزن کنی بلکه مطلب ایره تو کدنی که یار مطلب می ابزرویشن هم زی موزی گو چیز یاد گرفته میتنی یا نمیتنی سید مزمل مطلب ابزرویشن ازو است که مطلب مگه تو کو منی پاکستان که است ठीक है مثلا تو وقتی که تو من یونیورسیتی هم وری فر مثال دینا دمونه بلک هول که مطلب مثالش میدم مطلب یک فر مثال کسته کو 100 دانه یک دو یک نیم 100 دانه دختر بچه نوجوانی که مطلب یونیورسیتی خوانده مطلب ایژوکیتد از منی ار 4 صوبه پاکستان از نوردرن ایریا پاکستان ما دیگه مطلب ठीक है مثلا اینا کسته کم ریشنل مایند دارن کم مطلب کم سے کم تلاش خمونن کوشش خمونن که مطلب امزو انگل کسته بیشنا سوچ کنه لیکن مگه شما پاکستان نین اصل او چیزی که پاکستان است او میلیون ها نوجوانی پاکستانی است که ذهنها از نکسته منطقی نیه اونا کسته ریشنل مایند نداره بلکه اونا کسته چیز داره بلکه اونا کسته مذهبی ذهن داره دیگه امزو خاطر اون بچه‌ای که اسکول رفته ای است نه مثلا دمنی خیبر پختونخوا و بچه را که مطلب زدن شیر کشتن کسته دیگه او بچه یونیورسیتی هی کسته مطلب شیر زدن کشتن یا مطلب می فالوورز عمران خان که شما درو میگرین خمینا اکثری چه کسته تعلیم یافته دختر و بچه‌ای چیز هستن که مطلب متاثر شدن که چرا که اونا منطقی سوچ ندارن چرا که جذباتی ذهنیت دارن چرا که مثلا کسته اون میلیون ها نوجوان است و اون هی کسته باعث پسماندگی پاکستان است اصل مقصد پاکستان کسته اینیه که مطلب تو بگی اقتصادی است چرا خب دیگه مثلا کسته چرا چیزانی اقتصادی نیه مطلب عاطف میار ما مطلب دوباره گپش میزنم که گب یک اکانومیست است اگر ریال ما بگم خب مطلب مردم گر تو اکانومیست نیستی خب گب عاطف میار درو گپش میزنم عاطف میار مگه هر ملک من دنیا پورا هر ملک که تو بگیری حتی که تو افغانستان رو بگیری که اندستری بالکل نداره بالکل بنیادی اینفراستراکچر لا نداره دیگه مگه حتی که تو افغانستان بگیری هر ملک که تو بگیری مطلب اوی کپاسیتی داره که از وسایل از خود خو مطلب از منی وسایل از خود کسته کم سی کم 5% در سال کسته ترقی کنه دیگه اگر فرم سال مزو خاطر میگه عاطف میام که اول نه کار اگر فرم سال پیش از ما پاور با اول نه کار مامنم که د جایزی که پاکستان آوتورد لوکینگ واشم تا طرف برو تو کنه برایزی که قرضه بگیره وسایل بگیره عربا کم پیسه بدی چاینا مر بدی امریکا مر بدی IMF مر بدی ورلد بانک مر بدی مگه ما تمام از چیزا شرط کنم ما کسته کوشتن از منی وسایل خود پاکستان کسته سالانه 5% کسته مو کسته شرع گروت کسته داشته باشه از منی وسایل خود چی کسته مگه وقتی که مطلب تو انزل پالیسی که میگری بزو کسته چرکی چیزای دیگه خود به خود قرشری قرضیت کم میشه خود به خود تو ठीक مطلب تو سالها میلگه لیکن استی تو کسته خود خوره از منی چیزا کسته برو منی وی گروت یزی الا گروت کسته و ماندگار کسته گروت است دیگه دیگه می چیز کسته منی گب زی کسته بسیار کلان پوینت است اگر ما منیم زی گب را سرت دماغ کرده دم پورا ویدیو را اگر ما بگم منیم زی کسته یک پوینت است نه که اگر فر مثال مو میشه که تو منی مو د صورت گروت کسته مو تو منی طرف برو تو منی یار که فر مثال مثلا امریکا د افغانستان ما دو دیگه مطلب یک چند نوکری واز شده و یک چند اینوستمنت شد بز مو خیال کده که مو خوشحال شدی دیگه فر مثال کسته تو امریکا کرات مردم کسته تام در بدر شد دس خاطر زی که او از درون خود مردم کسته گو چیز دمنیش نمانده و این می کلانترین غلطی لیدرشپ ازرا کسته دمنی پیشنه 20 سال این میشد کیو کسته از وسایل خود مردم را کسته برو بدر کدو از وسایل خود مردم مسائل خور حل کدو را اونور کسته بارش سوچ نکردن مطلب او اقتصادی که بنیاد چی کسته از منی خود مردم باشه او کسته ماندگار است خب برای ازی که مطلب چیز
ماندگار چیز ماندگار ما مطلب که پاکستانی ما یک طرف میلی چرکه سبقه از ما که گفته شد ویدیو که دور دراز میشه لیکن ما دو گوی دیگر که دو لیدرشپ دیگه میزنم اگرچه ما خوش ندارم که کوت مردم را که زیادتر بگم میشه تو تانم لیکن باوجود از که ما میخوایم که بگم یک دنیش که از کمال اتاتورک است که مطلب کمال اتاتورک را که موگه که فتحی عارضی که است مطلب تو وقت که د جنگ گوچ زر که تو جیتمونی او که است عارضی فتح است اصل فتح که است او فتح علمی است ماندگار پایدار فتح که است او فتح علمی است و ترقی انسانی که است دیگه تو مطلب چای که شبر زیدی بوده چای که فر مثال که است عاطف میا بوده چای که سید مزمل از پاکستان است اونا تمام شی مطلب سوچ نک یار تاکه تو انسانی ترقی نکده انسان هیومن کپیتال تو ترقی نکده ذهن زو تاکه چینج نشته تاکه اونا مطلب چیز نکده تو ملک تو کسته ترقی نمرسته کٹری کاور اینی عرصه مطلب انسانایی که پاکستانی است ابزرویشن شوند لیکن کمال اتاتورک کسته ایره مطلب 100 سال پیش این گوره کست فهمیدد که یار مثلا تو اگر جنگ منی جنگ گو چیز تو جیتنه گو ټوکړه زمین چیزن یک لشکر تو شکست میدی این عارضی فتح است او اصل فتح که مطلب یک ماندگار من یک قوم رو پیش میبره او هیومن کپیتال شست مطلب وقتی که تو هیومن کپیتال تو زیر چیز ترقی نه زیر پراپر علمیت کسته هی نه کسته منش ترقی نه امیگر عاطف میام مدام اگر پیش از ما طاقت باشه ما کسته یک کلان حصه ریسورس پاکستان منیزی اونم چرک پاکستانی یونیورسیتی صلاحیت نداره که از بیرو اونا یه پروفسورایی که از بیرو هستن اونا رو که ما میرم درونی یونیورسیتی که اونا پڑھاو کدو شروع کنه مونا که نظامی تعلیم نظامی تفکر نظامی چیز پاکستان اگر چینج کرد از پاکستان که منش تبدیلی میشه تو خو آدمایی که تمام میفهمه او قدر هیومن کپیتال میفهمه که ترقی ماندگار که او که او هیومن کپیتال است این فتح یک ټوکړه زمین یا یک ټوکړه زمین از دست دو یا یک ټوکړه زمین از دست گرفتو یا فر مثال یک چند نفر لوز کدو چند نفر دیگر زدو اینا که فتوحات عارضی است او چیز که ماندگار هیومن کپیتالی چیزا که منیزی است دیگه می رویه مطلب میشیستم سوچ میکنم نه مثلا شما میگین یار سید مزمل گفتد که فر مثال کلانترین مسئله پاکستانی است که مثلا پاکستانی که است اکثر نوجوانایشی مذهبی ذهن داره اینا که است مطلب ریشنل چیزا نداره می کلانترین رکاوت است لیکن اگر شما د دور هیتلر که است تو مثلا دور جرمن او دور که است بهترین ساینتیستای یوروپ که است از من جرمنی آمدن کلانترین فلسفرا که است اونجا آمدن کلانترین اکونومیستا که است انجینی آمدن یعنی چای که سوشال ساینسز باشه چای که نیچرال ساینسز باشه چای که فلسفه باشه از تمام شی که است د منش جرمنی پیشتاز بودن د من یوروپ که است د دورانی که مطلب هیتلر میخواست که است د رایز کنه رایز خوبه نه خوب تو ریشنل دماغ داشتن مذهبی و قضیه نداشتن خب پس چرا کسته یک منیزو نظام بری کسته که قص خاننده و قص ریشنل بود از درون ازو کسته هیتلر برو بدارم شه از خاطر ازو که مطلب جرمنی دکچن فرانک که مطلب شکست خوردد مطلب منیزو احساس شکست که شدد مطلب شرمنده که مردماش کردد زلالتی که مردماش منیش فیس کردد منیزو کسته هیتلر یک چیز رو مگه مطلب ما دیش آوشتن تقریرای مطلب مختلف اکسرتی تقریرای شرکت منی توییتر گو کس اندختت متوخ د جرمن تقریر نه لیکن ام انگلیش سب تایتلاش کس بود ما کس تو مکدم خوی مرتیه کس منی مجموعه که میشنه دزو کلان چیزا که میشته یه درو چیز مگه منی تمام شکست یک گپ بار کسته د منیزو کسته ریپیتم شد منیزو میرم گفت که اگر شما میخواین یک قوم باشین که مطلب سرخور بلند که د منی مردم باشین تو یک جرمن او تیم سرخ بال گرفته د پیش دنیا کشته میتونه که وقت او برای یک جرمن دیگه کسته قربانی بده یعنی بعضی گابی دیگه خونم کسته دواره اقتصادم که مگه مو نمیخوای کسته زگو کس خیرات بگیری مو میخوای کسته از منی وسایل خود جرمن کسته کارگری خود جرمن اندستریالیست خود جرمن سرمایه‌داری خود جرمن وسایل خود جرمن از خود جرمن کسته چیزا کسته یک جای کشیدن چیزا کنه اقتصاد چیز کسته جور کنه دیگه دوباره کار چای که دوباره کارگرای تقریر منه چای که دوباره چیزای کسته تقریر تمامیشی بیسیک پیغام ارزو بود که مطلب مو یک دنه نو قوم جور کردیم مطلب آخرش که مطلب کامیاب میشه من چیز مگه مطلب مو کامیاب شد دیگه تر قوم جور کنی
که منی ازو کسته طبقاتی تفریق ختم شده. یک جرمن قد دیگه جرمن کسته برایشی قربانی دو تیار شده دیگه. مطلب اون بیسیک کانسپت اینجوری بود که مطلب او تیم تو ترقی منی، او تیم مطلب تو دبل پای خستاده میشی، او تیم چه زمانی، او تیم تو یک قوم جور میشی، تیم که تو یک فرد تو حاضر باشه که برای فرد دیگه کسته قربانی بده. مثلا کسته اونم بگوره نه اگر ما میگم مو تیم کسته مطلب مسائل حاضر حل شده میشه که وقت یک حاضر کسته حاضر شونه که برای حاضر دیگه کسته قربانی ده دو شروع شونه، سرمایه‌دار شي، برای غریب کسته کارگر شي، برای ترقی کارخانه کسته، تیچر کسته برای ترقی، استودنتس کسته، بچایش کسته برای آسودگی ترقی، کوابیش برای اولادای خو، برار برای برار خو، همسایه برای همسایه. خلاصه وقتی که یک قوم حاضر شه که از وسایل از خود خو کسته بلی پای خسته داشتن ترقی کنه، طرف برو تو غونه کنه، همیشه کسته دویم کسته تیار شونه برای یک دیگه قربانی دو بازو قوم کسته تیار میشه. مطلب نی گبار مثلا ما بعض اوقات اگر ما از گبس خود بگم مردم گیر خود دیگه توی شاید کمی مشکل میشه، کم چیزا میشه دیگه. نال مطلب تو ما 5-6 مختلف مردم را ابزرویشن شما گفتم از مختلف قوم کسته از پاکستان هم از خاطر زیاد مثال دادم چرک ما که کشتم زیاد بهتر مفهم معاشرش مردم مفهم مردماش مفهم، لیکن کونه مردمایی که مثلا از جرمنی و از منی ترکی که مطلب یک زمان که درو مرد درو دیگه از منی قلب ازو که مطلب یک نو نیشن که برو بدر شد. اگر کمالات ترک نبود یقین کو ترکی کسته در فول سایز کسته ریزم بود و مردمش فول در بدرم بود دیگه. تو کو تمام بزنه کسته اونشم که مطلب تو وقتی که سلف ریلاینس نی وقتی که تو یک مردمی که بله وسایل و بله قدرت از خود منه و قربانی میده و قدردی خور کسته چیزام نه اونو قوم کسته خود خور کسته برو منه. امیدم که مطلب از منی از ویدیو کسته شما گوچه زیاد گرفته باشین. تشکر دوست.